در غروبی که ماه پنهان است، در شبی که ستاره عریان است، در حوالی دشت و کوهستان تک درختی غریب و بیجان است. شامگاه سیاه و غمزده ای به زمانی که وقت عصیان است، دل من باز در حوالی تو مانده ای کوز خود گریزان است. تک درخت غریب دشت منم، آنکه از پای بست ویران است. باورم کن که سخت رنجورم، گفتن دردها نه آسان است. همراهی کن مرا ببر آنجا که نمای خدا درخشان است. بی تو ای آخرین مددکارم، بی تو ای آخرین مددکارم، بی تو این زندگی چو زندان است. در دادگه عدل تو محکوم و مظلوم، زیرا که در این محکمه قاضی به سزا نیست. جایی که تو هم حکم دهی نیست دلیلم، در درگه بی عدلی تو چون و چرا نیست. منصورم آویخته بر دار عدالت، گر عدل چنین است یقینا که خدا نیست. مهر است اگر شرط خدا باز برانم، در طینت آلوده تو شرم و حیا نیست. تحقیر نمودی قلم و اهل هنر را، آنقدر که شوری به دل ما شعرا نیست. تن پروری و مکر چو آلوده به دین شد، جایی به خدا بهر فقیر و فقرا نیست. رو شیخ که بیزار ز هر دینم و آیین، جایی که در این فلسفه حرفی ز صفا نیست. نابخردم ار بند دهان را نگشایم، تا کلک به دست است هراسم ز شما نیست. نمیگویم نگارا دلربا هستی ولی هستی، نمیگویم به درد ما دوا هستی ولی هستی. زبان کفر ار بگزاردم عیسی دمی ای گل، نمیگویم که ما را چون خدا هستی